سیرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم. ترجمه کتاب الرحیق المختوم، تألیف صفی الرحمن مبارک پوری، ترجمه حامد فیروزی، محمد ابراهیم کیانی، صدا سید مجیب الدین جواد، تقدیم مرکز دعوتی پیمان پرودکشن. ادامه بحث غزوه تبوک، هیئت‌های نمایندگی. 16. وفد طی. این نمایندگان به همراه زیدالخیل آمدند. وقتی با رسول الله صلی الله علیه و سلم صحبت کردند، با آنها پیشنهاد کردند که مسلمان شوند. آنها اسلام آوردند و مسلمانان خوبی شدند. رسول الله صلی الله علیه و سلم در مورد زید فرمودند: ذکر خیر هیچ عربی را نزد من نگفته بودند مگر این که آن را کمتر از آنچه می گفتند یافتم، مگر زیدالخیل که تمام خوبی هایش را به من نگفته بودند. از این رو رسول الله صلی الله علیه و سلم او را زیدالخیر نامیدند. به همین ترتیب نمایندگان پیاپی در سالهای 9 و 10 هجری به مدینه می شتافتند. سیره‌نویسان نمایندگان دیگری را نیز ذکر کردند که عبارتند از نمایندگان یمن از و بنی سعد، حذیم از قضاعه و بنی عامر ابن قیس، بنی اسد، بهراء، خولان، محارب، بنی حارث ابن کعب، غامد، بنی المنتفق، سلامان، بنی عبس، مزینه، مراد، زبید، کنده، ذی مره، غسان، بنی عیش و نخع که این گروه آخرین وفد بودند و در 15 محرم سال 11 هجری با 200 مرد به حضور رسول الله صلی الله علیه و سلم آمدند. اکثر نمایندگان در سالهای 9 و 10 هجری آمدند، اما با این حال بعضی در سال 11 نیز آمدند. آمدن پیاپی نمایندگان حکایت از میزان موفقیتی داشت که دعوت اسلامی به آن دست یافته و مورد قبول عموم مردم قرار گرفته و سیطره‌اش به تمام جزیره عرب گسترش یافته بود. اعراب به مدینه با دیده تجلیل می نگریستند و چاره‌ای جز تسلیم شدن برای خود نمی دیدند. بدین سان مدینه پایتخت جزیره العرب گردید و هیچ کس نمی توانست مدینه را نادیده بگیرد. اما نمی توان گفت که دین اسلام در قلبهای همه آنها جای گرفته بود، زیرا بسیاری از صحرانشینان که بی سواد و بی فرهنگ بودند صرفاً به خاطر پیروی از سران و بزرگانشان اسلام آورده بودند و هنوز روحیه غارتگری در وجودشان ریشه داشت و تعالیم اسلام به سبب کوتاه بودن مدت مسلمانیشان آنها را پاک و مهذب نکرده بود. قرآن مجید برخی از اینها را این گونه معرفی می کند: بسم الله الرحمن الرحیم. اشد کفرا و نفاقا و اجدر الا یعلموا حدود ما انزل الله علی رسوله والله علیم حکیم. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. توبه 97-98. یعنی اعراب، صحرانشینان، در کفر و نفاق از دیگران سرسخت ترند و از آنان بیشتر انتظار می رود که حدود و احکامی را که الله بر رسولش نازل کرده است در نیابند و نفهمند و الله علیم و حکیم است. برخی از اعراب نفقات خود را غرامت یعنی جریمه می شمارند و پیوسته انتظار می کشند که روزگار برخلاف شما بگردد و گرفتار مصیبت و شکست شوید. بلاها و مصیبتها گریبانگیر خودشان باد و الله شنوا و داناست. و گروه دیگر از صحرانشینان را ستوده و می فرماید:
ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحیم. توبه 99. یعنی برخی از اعراب به الله و روز قیامت ایمان دارند و آنچه را انفاق می کنند وسیله نزدیکی به الله و سبب دعای پیامبر در حق خود می دانند. هان بیگمان انفاق آنان مایه تقرب آنها به الله متعال هست و الله رحمتش را شامل آنان خواهد کرد. براستی الله غفور و رحیم است. اما کسانی که در مکه و مدینه زندگی می کردند و نیز مردم ثقیف و بسیاری از اهالی یمن و بحرین اسلامشان قوی بود و بزرگان صحابه از میان آنان بودند. محاضرات تاریخ الامم الاسلامیه 144. تفاصیل مربوط به وفود را بنگرید. در صحیح بخاری 1:13 و 2:626 630، سیره ابن هشام 2:501 503 510 514 537 542 560 601، زاد المعاد 3:26 60، فتح الباری 8:83 103. پیروزی دعوت اسلامی و بازتاب آن. قبل از آن که قدمی به پیش برداریم و آخرین روزهای زندگی رسول الله صلی الله علیه و سلم را مورد مطالعه قرار دهیم، شایسته است که نگاه گذرا بر کارنامه و عملکرد رسول الله صلی الله علیه و سلم داشته باشیم. عملکردی که در آن بر روشنی امتیاز رسول الله صلی الله علیه و سلم بر سایر پیامبران واضح و روشن می شود و بدین سان خواننده و یا شنونده در می یابد که چرا الله تاج سروری اولین و آخرین را بر سر ایشان نهاده است. بر رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمان قیام رسید و آن حضرت صلی الله علیه و سلم نیز بپا خواستند و بیش از 20 سال تمام سختی های بار امانت بزرگ بشریت را بر روی زمین به دوش کشیدند و سختی های عقیده و مبارزه و جهاد در راه الله و در میدان های مختلف را تحمل کردند و همچنان در حال قیام بودند. رسول الله صلی الله علیه و سلم تمام سختی های مبارزه و جهاد را در میدان های ضمیر و وجدان بشری که در اوهام و تصورات جاهلیت غرق شده بود و به زنجیرهای شهوانی بسته بود تحمل نمودند، آن هم در شرایطی که بشر چنان مشتاق پستیهای شهوت شده بود که امکان شکستن آن زنجیرها و آزادی بشر بعید به نظر می رسید. رسول الله صلی الله علیه و سلم همین که از کار پاکسازی ضمیر و وجدان برخی از یارانشان فراغت یافتند و موفق شدند اصحابشان را از فشار انبوه عادتهای جاهلی و حیات خاکی برهانند، نبرد دیگر در میدان دیگر بر روی آن حضرت صلی الله علیه و سلم گشوده شد و بلکه نبردهای پیاپی در میادین گسترده و به هم پیوسته به وجود آمد. اینجا بود که جبهه نبرد با دشمنان دعوت الهی گشوده شد، دشمنانی که پایگاه نوپای دعوت را در محاصره خیش گرفته و از هر طرف مؤمنان را هدف قرار داده بودند، دشمنانی که قصد داشتند نهال نورس شجره طیبه اسلام را از ریشه برکنند و نگذارند که ریشه های آن به اعماق زمین و شاخه های آن به اوج آسمان برسد و زمین را زیر سایه خود درآورد. در اثنای نبرد با دشمنان همچنان نبرد اصلی و نخستین در میدان وجدان بشری در جریان بود و در صحنه ضمیر و روان تازه مسلمانان ادامه داشت، زیرا این نبرد بی امان و همیشگی است که شیطان علمدار یک سوی آن می باشد و لحظه ای از فعالیت خود در ضمیر انسانی غفلت نمی کند.
از سوی دیگر محمد صلی الله علیه و سلم همچنان در حال قیام بودند و در میدانهای مختلف و دور از هم دو جبهه درونی و بیرونی را رهبری می کردند و در حالی که دنیا به ایشان روی آورده بود اما همچنان در تنگ دستی به سر می بردند و در شرایطی که مؤمنان می توانستند در سایه های امنیت و آرامش خاطر به استراحت بپردازند، ایشان در سختی های مستمر و پیاپی به سر می بردند و همچنان در برابر تمام مشکلات با صبر و تحمل شبها را زنده‌داری و عبادت می کردند و قرآن را با ترتیل و خشوع می خواندند و بنا به دستور الله عزوجل از همه چیز بریده و به الله پیوسته بودند. فی ظلال القرآن، سید قطب، جیم 29 168 و 169. به همین صورت پیامبر اسلام صلی الله علیه و سلم در معرکه سخت و پیوسته که بیش از 20 سال طول کشید زندگی کردند. در طول این مدت پرداختن به کاری ایشان را از انجام کاری دیگر باز نداشت تا آنکه دعوت اسلامی با آن همه موفقیت دست یافت که عقلها در برابر آن حیران است. بله، جزیره العرب تسلیم ایشان شد و غبارهای جاهلیت از هر کران آن زدوده گردید و عقلهای بیمار بهبود یافت تا اینکه بتان را ترک کردند و حتی به دست خود بتها را شکستند. بانگ توحید زمین را زنده کرد و اذان نمازهای پنجگانه آفاق آسمان را می شکافت و قاریان قرآن به شمال و جنوب اعزام می شدند و آیات قرآن را می خواندند و احکامش را به مرحله اجرا می گذاشتند. قبایل و طوایفی که از هم پاشیده و متفرق شده بودند با هم متحد شدند و انسان از بندگی بندگان نجات یافت و به بندگی الله یکتا روی آورد و دیگر در آن محیط غالب و مغلوب، آقا و برده، حاکم و محکوم و ظالم و مظلوم وجود نداشت، بلکه تمام مردم عبادتگزار الله و برادران یک دل شده بودند که یکدیگر را دوست داشتند و به احکام و دستورات یک معبود عمل می کردند. الله متعال عیوب و پستی ها و فخر فروشی های جاهلی آنان را زدود. اینجا بود که ترجیح دادن عرب بر عجم و عجم را بر عرب بی مفهوم و بی معنا شده بود و اصلا رنگ سرخ و سیاه و سفید امتیاز و اعتباری محسوب نمی شد، بلکه ملاک برتری یک چیز بود و آن هم تقوای الهی. می گفتند همه فرزندان آدمند و آدم از خاک است. این طور بود که با برکت این دعوت یک پارچگی قوم عرب و وحدت بشریت و عدالت اجتماعی محقق شد و اسباب رستگاری دنیا و آخرت جنس بشر فراهم گردید و مسیر گردش روزگار تغییر کرد و چهره زمین دگرگون شد و مسیر تاریخ عوض گردید. این در حالی بود که پیش از دعوت اسلامی روح جاهلیت بر جهان چنان حاکم بود که وجدان بشر متعفن و روحش بیمار و معذب شده بود و ارزش‌ها و مقیاس‌ها در آن جو منحرف شده بودند و جهان را ظلم و بردگی فرا گرفته بود و خوشگذرانی و فسق و فجور و محرومیت در آن موج میزد. سراسر گیتی را پرده‌ای از کفر و گمراهی و تاریکی فرا گرفته بود. علاوه بر این ادیان آسمانی تحریف شده بودند و هیچ سیطره‌ای بر روح و روان انسانها نداشتند و در مراسم خشک و بیروح خلاصه شده بودند. از آن هنگام که دعوت اسلامی در حیات بشری شروع به ایفای نقش کرد، روح بشر از اوهام و خرافه پرستی، بندگی و بردگی، تعفن و آلودگی نجات پیدا کرد و بدین سان جامعه بشری از ظلم و طغیان، گسستگی و افسردگی و اختلاف طبقاتی و استبداد فرمانروایان رهایی یافت. اسلام برای سازندگی جهان بر اساس عفت و پاکیزگی و مثبت نگری و سخت کوشی و آبادانی و آزادی و تجدید حیات و شناخت و اطمینان و اعتماد و ایمان و برابری و بزرگواری همت گماشت و کارها و برنامه‌های ارائه داد که
به ترقی زندگی معنوی انجامید و صاحبان حق به حقوق خود رسیدند. با این تغییر شرافتمندانه بود که جزیره عرب شاهد نهضت مبارکی گردید که آن را در دوران سازندگی آن را مشاهده کرد. نهضت بی‌نظیری که تاریخ قوم عرب نه قبلا همانند آن به خود دید و نه پس از آن همانندش را مشاهده نمود. ادامه بحث را در حلقه بعدی دنبال نمایید. صفحه 555. تولید و نشر مرکز دعوتی پیمان پروداکشن.